یکی به چاره و تنها، یکی لب تشنه در سرا، یکی به درد و بی پروا. عجب دنیاست این دنیا. یکی چون مایی درش است، یکی به پل، یکی پل مست، یکی به پا، یکی به دست. عجب دنیاست این دنیا. عجب دنیاست این دنیا. یکی از آدمی دور است، ز ثروت مست و مغرور است، به فکرش از خدا زور است. عجب دنیاست این دنیا. یکی در قید زندان است، زی اعمالش پشیمان است، دلش لبریز ارمان است. عجب دنیاست این دنیا. عجب دنیاست این دنیا. یکی از بچه بیزار است، یکی بر ناخونش زار است، به یادی بچه بیمار است. عجب دنیاست این دنیا. او یکی دور از وطن باشد، چو گل دور از چمن باشد، که جان جور ز تن باشد. عجب دنیاست این دنیا. عجب دنیاست این دنیا. یکی به دین و ایمان است، به خدمتکار شیطان است، پی آزار انسان است. عجب دنیاست این دنیا. یکی از عشق دیوانه، میانی مردم افسانه، یکی به کوی و به خانه. عجب دنیاست این دنیا. عجب دنیاست این دنیا. یکی امید زم دارد، یکی یادی وطن دارد، یکی فکر کفن دارد. عجب دنیاست این دنیا. او یکی امید زم دارد، یکی فکری وطن دارد، یکی یادی کفن دارد. عجب دنیاست این دنیا. عجب دنیاست این دنیا. عجب دنیاست این دنیا. وای عجب دنیاست این دنیا.
ماشاءالله ماشاءالله. نام خدا. نام خدا. زنده باشید. خب سلام و صد سلام برای ماهتان عزیزای دل. شما بیننده برنامه ویژه از شبکه جهانی ایشیا، البته ویژه برنامه دیده هنری هستین. خوشحال هستم که با شما عزیزا باز هم روبرو هستیم و ناگفته نباید گذاشت که برنامه امروز و یا برنامه دیره هنری امروز با حضور گرم هنرمندای عزیز و نازنین از هر گوشه و کنار دنیا درخشان و زیبا شده. ما واقعا خوشحال هستم که امروز در جمع از این هنرمندای بزرگ و عزیز قرار دارم و صدا و آهنگا و اجرای نابشان لذت میبرم. امیدوار هستم که شما عزیزا هم از اجرای عزیزا در این برنامه لذت ببرین و من مطمئن هستم که شما علاقمند صداهای از این هنرمندای محبوب هستین. خب من خیلی دوست دارم که حرف بزنم ولی حرفای خودم کم کوتاه میسازم برای از که هنرمندای زیاد امروز در این برنامه حضور به هم رساندن و اجرای زیبا دارن. چیز زیباست که امرای مفتون صاحب یک جورپرسانی بکنیم، به اصطلاح اینا را خوش آمدید بگوییم چون اجرای اول از اینا بود و بعد چند اجرای دیگه از اینا داشته باشیم و لذت ببریم. مفتون صاحب خوش آمدین با برنامه ویژه دیره هنری و ما اگر اشتباه نکنم بعد از یک مدت طولانی شما از طریق یک رسانه حاضر شدین و اجرا دارین. شما سلامت باشید. ما به نوبه خود سلام خدمت بینندای محترمی که امین اکنون ما را تماشا دارن و از این برنامه لذت میبرن و انشالله که لذت ببرن در خدمت شما هستم. ممنون، یک جهان سپاس. مفتون صاحبی و هنگای زیبا رو شما چه رقم میسازین؟ من فکر کنم که از این صبح که میخیزین تا شب مصروف ساختن آهنگ هستین. چطور؟ والا ما اصلا امی شنونده های ما چی میگه امی آفیزشون مهربان است، خودشون مهربان هستند، خودشان عزیزی دلم هستند، اونا همی تو خوبش میشنون. اگر نه قابل وصف تعریف هم نیستم دیگه. ما سوختایی که خودم در دلم دارم اینمو تو میخونم میشه دیگه. عالی عالی. مفتون صاحب چند روز است که از شما من سوخته را میشنم. سوخته چی مانا؟ سوخته اینمی که آلی زیادتر مردم ما هم مگی امی سوختی و کوفتی است، یعنی دلایشان به فلکای سوختی، به گلونای بسیار تراجید ضرورت داره که ما گلونای تراجید بری از وا بزنم و آهنگای بسیار سوختی را برشان بخوانم. واقعا خب صحبت ها با شما بسیار شیرین است. هر قدر صحبت بکنم دوست دارم ادامه بدم ولی آهنگ هایتان شیرین تر است. میایم یک پرچه دیگه از شما می داشته باشیم انشالله با صحبت های ما ادامه بدیم. هر ساعتی که شام و صبا میگذرد عیش و طرب و نشاط ما میگذرد، زینهار به این نصیحت و باور نکنی، روزی است که نقدی عمر ما میگذرد. نیامدی که با کابل کمی چکر بزنیم ما با کافه‌های رفاقت دوباره سر بزنیم ما با کافه‌های رفاقت دوباره سر بزنیم. پخمان و قرغم برفتم و نیامدی که با پخمان و قرغم برفتم و دور با پل خشتی و لب جر بزنم و دور با پل خشتی و لب جر بزنم. نیامدی که با کابل کمی چکر بزنم و با کافه‌های رفاقت دوباره سر بزنیم و با کافه‌های رفاقت دوباره سر بزنیم.
ساده و قدم بر روی خیابان آقای شهر بزنیم که قدم بر روی خیابان آقای شهر بزنیم نیامدی که به کابل کمی چکر بزنیم با به کافگوی رفاقت دوباره سر بزنیم که به کافگوی رفاقت دوباره سر بزنیم پرواز و به دشتای تنایی نمیشود پرواز که به یک قفس کبوتر شویم و پر بزنیم و به یک قفس کبوتر شویم و پر بزنیم که نیامدی که به کابل کمی چکر بزنیم و به کافه‌های رفاقت دوباره سر بزنیم که به کافه‌های رفاقت دوباره سر بزنیم خاکی مثل درختای به ثمر باشیم و ما خاکی مثل درختای به ثمر باشیم که به دست خیش تنی خیش را تبر بزنیم و به دست خیش تنی خیش را تبر بزنیم که نیامدی که به کابل کمی چکر بزنیم با کافه‌های رفاقت دوباره سر بزنیم و با کافه‌های رفاقت دوباره سر بزنیم دشمن به کفت ای با ما حسد ببرد بندلی دشمن به کفت ای بیا که بوسه بر افسار یک دیگر بزنیم و بیا که بوسه بر افسار یک دیگر بزنیم ای نیامدی که به کابل کمی چکر بزنیم و به کافه‌های رفاقت دوباره سر بزنیم و کافه‌های رفاقت دوباره سر بزنیم و با کافه‌های رفاقت دوباره سر بزنیم نام خدا خسته نباشین با این صدای زیبا و رسا و با این انرژی. مفتون صاحب سلامت باشین، زنده باشین. لطف شماست. تشکر. مفتون صاحب آهنگای شما را بدون شک هنرمندای زیاد اجرا کردن، دوباره خوانی کردن. تشکر از اینکه اول شما اجازه میتین همه را آهنگای شما را دوباره خوانی بکنن، ولی من مطمئن هستم که توقع شما همی است که زیبا بخوانن. اگر زیبا بخوانن میگین خیر است که خواند. اما تو راست فکر کنم اجازه رو چی میکنی که من هیچ خبر نمیشم که اینا این کسیتای تایپی 35 سال 40 سال پیش بگیرم میخونه و جو نوشته میکنه که یا از خودم یا فولکلور. من گفتم همی نزدیکم باشه بگم که همی فولکلور ای آسمون میغلطه، ای زمین سوز میشد، ای آو میبره، یا ای که همی فولکلور یک کسی جور میکنه که فولکلور میشود. خب خیر باشه، ایرا علاقمندای ما شنوندای ما همش میفهمن و معلوم میکنه بیتای ما همگی. خیر باشه. واقعا نه، من امروز شما کاملا هم نظر هستم. حداقل اگر آهنگ میخوانن اول باید از شما یک اجازه بگیرن و بعدش که اجازه دادین حداقل کردیت کارتون براتون بده. دیگه در اون صورت من فکر میکنم وقتی که یک آوازخوان یک آهنگ از یک هنرمند دیگه میخوانه خیلی به صدایش علاقه
علاقه می داشته باشه که او را دوباره خوانی میکنه. بله خب هنرش دوست داره و به همین ترتیب آهنگ همیشه جاودان میمانه. این هم یک کار خوب است. پس میشنویم یک آهنگ زیبا و شانه پرانک و مقبول دیگه از مفتون صاحب عزیز. در زمزمه شبانگت نمیرم اخی ایشه سیکنه افی وشه سیکنه بر بوزه مایی را نگت نمیرم اخی ایشه سیکنه افی وشه سیکنه شاید تو مرا به خاطرت بسپاری اخی ایشه سیکنه افی وشه سیکنه من با غزل و ترانگت نمیرم اخی ایشه سیکنه افی وشه سیکنه ناز کرده با من افی قر کرده با من ناز کرده با من افی قر کرده با من ای شوخی پری باش و غایت بملم اخی ایشه سیکنه افی وشه سیکنه با مقامت خشتی مرسایت بمرم اخی ایشه سیکنه افی وشه سیکنه آن کیست را آفرید بماننده اخی ایشه سیکنه افی وشه سیکنه بر مقدم پاکی و خدایت بمرم اخی ایشه سیکنه افی وشه سیکنه ناز کرده با من اخی قر کرده با من ناز کرده با من افی قر کرده با من ای لالی بدخشان از بدخشان رفتی اخی رسیکنت افی و رسیکنت ماننده خورشید درخشان رفتی اخی ایشه سیکنت افی و سیکنت در دست خاتم سلیمان بودی اخی ایشه سیکنت افی و سیکنت افسوزی که از دست سلیمان رفتی اخی ایشه سیکنت افی و سیکنت ناز کرده با من افی قر کرده با من ناز کرده با من اخی قر کرده با من ناز کرده با من افی قر کرده با من ماشاءالله ماشاءالله نام خدا بسیار عالی. مفتون صاحب عزیز آهنگ شما از آهنگ قبلیتون زیباتر است. آدم تصمیم گرفتن نمیتونه مثل که در آغاز برنامه گفتم. سلامت باشین. بیاین که از این بپرسیم ملکا از بدخشان است. ایره همه میفهمن از بدخشان عزیز. در اواخر بدخشان رفتین یا ای که به کشور دوست تاجیکستان زیادتر میباشین؟ شما سلامت باشید. ما اما مردم خبر دارد ما در بدخشان هستم. اگرچه افغانستان هر گوشهش وطنم است ولی چند جای زیست زندگی و تولد و خونی نافریختگی ولسوالی اشکاشم بدخشان است. ما یک ماه اگه اوجا می باشم باز که دقیق آوردیم باز یگان ما تاجیکستان میاییم همون تو میرم میاییم. بسیار خوب بسیار خوب. بله. همیشه هنرمندا آهنگای خود که اجرا میکنن از یک چیز الهام میگیرن یا برای یک چیز میخوانن. زیادتر کسایی که عاشق میباشن میگن آهنگای زیبا میسراین. مفتون صاحب عاشق کی است؟ خانمتان یا ای که کی است معشوقه شما که آهنگ برش میسراین؟ نه ما از دستی که همی علاقمندای ما بسیار زیاد است. علاقمندای زیادی دارم و هم مگیش عاشقی آوازم است. این نمیطور خودم عاشقی اوناستم و بعد اما خودم میگم آهنگای سوختی باز در دلم میاد. ما دیگه خودم عاشقی نمی صدا و خواندنم. یعنی که دیگه ینگه را گفتین دوست نداره؟ نه چه آهنگ برای اونا نساختین؟ نه ینگه دیگه ینگه یکم نفر است. یکم. خب همین واقعیت است که میگن هر کس باس باشه باز باس اصلی یا رئیس اصلی خانم است دیگه در خانه. بله نه به شوخی میگم ما همیشه از برنامه‌ام گفتم ما همیشه در محافلا گفتم نمیفهم که کارم خوب است یا خراب.
ما همی زندگیم کم بیش خوب خراب همسایه‌داری شریکی سیالی دیقون چوپان اطراف از مالگاه و هر چی که هست اینمی کلش دستی اونمو ینگیت است بیشتر هم صلاحیت دستی هموز. ما دعا میکنیم که انشالله همیشه شما خوشبخت باشین شما و سلامت باشین. با خانم نازنین با اولادا با هم اقارب و با هموطنای عزیز ما که بیننده برنامه هستند. خب یک اجرای مقبول دیگه تکی از شما می داشته باشیم، بعد انشالله آهنگای جورایی هم دارین دیگه در این برنامه. بله داریم. ما به خاطر اما خوشحالی بینندای محترم انشالله آهنگا است میخونیم انشالله. پس یک آهنگ زیبای دیگه تکی از شما می داشته باشیم، بعد باز میریم سراغ آهنگای دوگانه. دختری فرخار برقص آمده مای شب تار برقص آمد. دختری فرخار برقص آمده مای شب تار برقص آمد. از شدنی رقص دلانگیز تو، از شدنی رقص دلانگیز تو، چنگ و دف و تار برقص آمده، چنگ و دف و تار برقص آمد. جمان جمان دختری فرخاره مایده جمان دختری فرخار، جمان جمان دختری فرخاره مایده جمان دختری فرخاره. گفتم که گفتم که شبی ترانه آغاز کنم، گویم غزلی ز خانه پرواز کنم با ما و پروین برسم، از یار شیرین حکایه آغاز کنم، از یار شیرین حکایه آغاز کنم. ای جمان جمان دختر فرخاره مایده جمان دختر فرخار، دختر فرخار برقص آمده مای شب تار برقص آمد. دختری فرخار برقص آمده مای شب تار برقص آمد. از شدنی رقص دلانگیز تو، از شدنی رقص دلانگیز تو، چنگ و دف و تار برقص آمده، چنگ و دف و تار برقص آمد. جمان جمان دختری فرخاره مایده جمان دختری فرخار، جمان جمان دختری فرخاره مایده جمان دختری فرخاره. ای دوست بگو که اینقدر غم چی کنم، پیشار قدر ناله و پرغم چی کنم. امروز که من زنده غم و فرصتی است، فردای که تو را نباشم و من چی کنم. امروز که من زنده غم و فرصتی است، فردای تو را که من نباشم چی کنم. ای جمون جمون دختر فرخاره مایده جمون دختر فرخار، دختر فرخار برقص آمده مای شب تار برقص آمد. دختر فرخار برقص آمده مای شب تار برقص آمد. از شدنی رقص دلانگیز تو، از شدنی رقص دلانگیز تو، چنگ و دف و تار برقص آمده، چنگ و دف و تار برقص آمد. ای جمون جمون دختر فرخاره مایده جمون دختر فرخار، جمون جمون دختر فرخاره مایده جمون دختر فرخار. نام خدا نام خدا نام خدا. بسیار عالی بسیار عالی. دیگه الفاظ ندارم برای تعریف کردن، فقط میتونم بگویم که تمام آهنگایتان زیباست، همش مقبول است. شما سلامت باشه. ما به خاطر از اینکه یک ذره شاد میخوانم، بخشش باشه بینندای محترم یگان سوسو، به خاطر تبخشی شما، یعنی که دملکای مسافرت اگر باشه طبیعتتون روشن شوه، خوش شوید.
من مطمئن هستم که شما را افغانای ما همشان دوست داره، تنها مردم عزیز بدخشان نه بلکه از هر زبان از هر ولایت افغانستان که هستن شما را دوست دارن و آهنگایتان میپسندن. خب مفتون صاحب تا به حال 4 آهنگ زیبا برای ما اجرا کردین، همش یکی از دیگه زیباتر. چی میگین که زیبایی را اضافه بکنیم و یک هنرمند خوش آواز دیگر را دعوت بکنیم که همراه شما یک اجرای دوگانه داشته باشن؟ بله همونطور میکنیم. ولی ما و شما آهنگای میکس داریم، آهنگای کورس داریم. حالی دیگه بیننده هم دیگه فقط نمیده چشمشون در تلویزیون هستن میگن نکن ریموت نگی، چینج نمیکنن. بسیار خوب. امیدوار هستم که همونطور باش و شما که میخوانین مطمئن هستم. خب سیتا جان عزیز با ما هستن. نام خدا چقدر زیبا شدین و لباسایتان چقدر زیباست. قبل از همه عیدتان مبارک، انشالله که جور و صحتمند باشین. بعد از بسیار دیر شما را میبینم و نام خدا ماشاءالله سرخ کشیدی بردی، بسیار مقبول معلوم میشی. قربانت غزال جان عزیز. در قدم نخست سلام و درود خدمت تک تک شما عزیزایی که امی لحظه ما را از طریق ویژه برنامه دیره و شبکه موسیقی آسیا تماشا دارین. امیدوار هستم که از آهنگای مفتون صاحب لذت برده باشین. امیدوار هستم چی حتما لذت بردین. مفتون صاحب از وطن زیبای ما آمده و بوی وطن همراه خود آورده و ما چی از آهنگایش لذت میبریم و چی که در کنارش هستیم و بوی وطن از مفتون صاحب میا دو چند لذت میبریم. امیدوار هستیم که از برنامه از ویژه برنامه دیره لذت ببرین و تا آخرین لحظه ما را همراهی کنین. بدون شک تا این لحظات برنامه بسیار خوب پیش رفته و ما برای افزایش زیبایی از شما یک تقاضا میکنیم که آهنگ دوگانه با مفتون صاحب اجرا بکنین. تشکر غزال جان عزیز. باش که فراموشم شد که ایده برای هموطنان نازنین خود تبریک بگویم برای شما نازنین. ممنون. که ما همچنان شما را بعد از بسیار دیر بعد دیدیم و بسیار واقعا خوش هستم شما را مفتون صاحب محترمه و تمام هنرمندای بزرگواری که اینجا تشریف دارن بعد از بسیار دیر بعد میبینمشان. واقعا بسیار جای خوشبختی است. واقعا. خب دوستان نهایت ارجمند میریم یک آهنگ زیبا و مقبول از مفتون صاحب عزیز و سیتا جان قاسمی میشنویم. بعد انشالله سلسله صحبت های ما ادامه. ای یاری دل آزارم، ای دل بری دل دارم، ای یاری دل آزارم، ای دل بری دل دارم. و دردی که تو داری و دردم مغم دارم، و دردی که تو داری و دردم مغم دارم. پشت و پناه دل، ای عشق خدای دل، ای پشت و پناه دل، ای عشق خدای دل. داغی ز فراق تو در سینه نهان دارم، داغی ز فراق تو در سینه نهان دارم. چون لاله صحرایم داغی که نهان
ای گل دختری سرایی و تو ماه دل آرایی ای گل دختری سرایی ای ماه دل آرایی سروی قد و بالایت در دیده غیان دارم سروی قد و بالایت در دیده غیان دارم ای پشت و پناه من ای جوهر راه من ای پشت و پناه من ای جوهر راه من تا کیز برم دوری باشد چی گناه من تا کیز برم دوری باشد چی گناه من ای یاری دل آزارم ای دل بری دل دارم ای یاری دل آزارم ای دل بری دل دارم او درد که تو داری او درد مغم دارم او درد که تو داری او درد مغم دارم او درد که تو داری همو درد مغم دارم نام خدا. ماشاءالله ماشاءالله، هر دو هنرمند بسیار زیبا اجرا کردین. نام خدا. صدایتان خسته نباشه. سلامت باشید. سلامت بسیار باشید مقبول. جان. نام خدا سیتا جان. ما اولین بار از شما را زنده میشنوم. بسیار مقبول. تشکر غزال جان عزیز. من هم اولین بار است که در حضور هنرمندای بسیار عزیز و بدون تمرین، البته استاد جان میفهمن، نام خدا. شعر برام دادن و امرایشان میخوانم. بسیار عالی اجرا کردین. ممنون. مفتون صاحب خب بیاز و اونا خو بسیار یک صدای رسا دارن و همیشه تیار و مقبول میخوانن. شما زنده باشید. خیلی سیتا جانم اینا سخت علاقمندی همی آوازم که هستن، علاقمندی آوازم و همی بیتکام بعد نام خدا زود میخواندش. یعنی خواندنکای مقبول تنه بر سیتا جان میتن همیشه. ما در خدمتی ما در خدمتی خدا در خدمتی هر کس هستیم، به خودم میتیم، مدیگام میتیم، هر کس. شوخی کردم مفتون صاحب. تشکر. شما همیشه لطف دارین، مخصوصا در مقابل جوانا و نوجوانا. من سپاسگزار هستم از شما. یک دنیا سپاس. سلامت باشید. نباد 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 تا بیاید من بشم باغوان تو میچینم به وقات من بشم باغوانت میچینم به وقات امروز مرا غیر پریشانی نیست در مشکل من امید آسانی نیست نباد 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 تا بیاید من میشم باغبان تا میچینم به وقات غم کشت مرا و کس به دادم نرسید والله که در این شهر مسلمانی نیست نباد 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 تا بیاید من میشم باغبانت میچینم میوهات زلفت بسر چنار پیچیده چمن قربان دلت شوام که رنجیده زمان نباد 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 تا بیاید من میشم باغبانت میچینم میوهات نز جانب تو گناست نز جانب من آنجا دل تو خراب اینجا دل من نباد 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 تا بیاید من میشم باغبانت میچینم میوهات من میشم باغبانت میچینم میوهات بودم و غرقی آفتابم کردی در آتش غم میاد عقابم کردی نباد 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 تا بیاید
حیات من میشم باغبانت میچین و میوهات ماننده کاغذی در پشتی عکسی دور از غم چشم تو خوابم کردی نبات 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 آب حیات من میشم باغبانت میچین و میوهات نبات جوشی مرجوش مثال دگی سرپوش تیرت زدم و خرگوش نبات آبی حیات نبات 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 آب حیات من میشم بابانت میچین و میوهات من میشم بابانت میچین و میوهات من میشم بابانت میچین و میوهات ممنون عزیزای دل. امیدوار هستم آهنگ سیگانی که ما با مفتون عزیز و میراد جان عزیز اجرا کردم طرف توجهتان قرار گرفته باشه و ما یک سپاسگزاری دارم از مفتون صاحب به خاطر آهنگ زیبایشان که برای ما به شکل تحفه دادن و اجرا کردیم و میراد جان عزیزم اینجا حضور دارن. هنوز ما سلام علیکی و عید مبارکی نکردیم. میراد جان عیدتان مبارک باشه. سلامت باشی غزال جان عزیز. عید شما مبارک، لباسهای مقبول شما مبارک. ممنون، تشکر. و مفتون صاحب عزیز عید بر شما تبریک میگم. امیدوار هستم که یک عید خوب و خوش داشته باشین. عید بر تمام بیننده عزیز که ما را تماشا میکنن از صمیم قلب تبریک میگم. لطف شماست، لطف شما. من شما رو خوش آمدید میگم با ویژه برنامه هنری دیره و خوشحال هستم که با شما دو عزیز اجرا داشتم. ولی یک چیز دیگر روز عید است، ما نه مفتون صاحب بر من ایدی دادن نه میراد جان. شما ایدی ما کجاست؟ ناله ایدی ما همیز که تو یک سرود از خودت به ما بشنوان که ما کیف کنیم. یعنی ما به شما ایدی بتم. ما خو اینمو بیتایی را که داشتیم به شما توفه کردیم. بله. توفه ما همو بود. خب باز حاجی میراج چی میگه؟ ما سر پا در خدمت هستم. هرچی که شما بگوین، ایدی پول بگوین، شیرینی بگوین. میراد جان بسیار خوب بچه است. زنده باشین. لطف شماست. تشکر. یک دنیا سپاس. خب از یک هنرمند اما هنرش، آواز زیبایش بهترین تحفه ایدی است که بعدا انشالله ما از شما می داشته باشیم. انشالله. عالم مفتون عزیز از ما تقاضای یک آهنگ کردن به دو دیده. انشالله اجرا میکنم. امیدوار هستم که طرف توجه شما عزیزا قرار بدیم. دیدی که یار آخر چی ها کرد وفا با دیگران با ما جفا کرد دل خود را به دست او سپرده
سپاس فراوان، یک دنیا تشکر. امیدوار هستم که آهنگ طرف توجهتان قرار گرفته باشه. از نوازنده های عزیز و چیر دست ما سپاس فراوان، قدر زیبا نواختن. ممنون. دوستان نهایت ارجمند، جای نرین، یک اجرای سه‌گانه از 3 هنرمند نازنین دیگه داریم، منتظر باشید. بیایید آمد و در انتظارم، بیایید آمد و در انتظارم و برای ما دقایق نشمارم. بیبی جانا که با این وانیدید، بیبی جانا که با این وانیدید، برایت بیت سبزی یاد دارم. مسافر تا شدم عالم بتر شد، آی مسافر تا شدم عالم بتر شد، فلک از داغ هجرانم خبر شد. ز بس که گریه کردم کورو گشتم، ز بس که گریه کردم کورو گشتم، گریبانم زیاب دیده تر شد. شبکید قربان از خدا جان، شبکید قربان از خدا جان، چطور فکرم پریشان از خدا جان. چی بگی؟ اما با یار خود سوغاتی گیرد، اما با یار خود سوغاتی گیرد، سر من ای دو سوزان از جگر جان. میگم وطن دار، میگم وطن دار، هر جا هستی خدا باشد نگهدار. الله یا وطن خوش کا کلاسی، ای الله یا وطن خوش کا کلاسی. وای وای وطن وای، ای با پروانیا کی شادی کابل استی. مبارک باشه فردا روزی دست، مبارک باشه فردا روزی دست، نمیدانم کجا در منزل هستی. شکست دل صدا دارد ندارد، گفتی شکست دل صدا دارد ندارد، محبت مومیا دارد ندارد. بپرسید ای عریفان از مسیحا، بپرسید ای عریفان از مسیحا، که درد ما دوا دارد ندارد. گلکی آسماندم کی میایی، گلکی آسماندم کی میایی، شیرین قد بلندم کی میایی. مرا ماندی بدان دوست دشمن، مرا ماندی بدان دوست دشمن، بطانم کشندم کی میایی.
وطندار هر جا هستی خدا باشد نگهدار هر جا هستی خدا باشد نگهدار هر جا هستی خدا باشد نگهدار خب عزیزای دل اینالی یک سرودی قدسبایی از آجی صاحب مراج وفا و آجی صاحب جمشید پروانی بشنویم. اگر که امکاناتش بود با خودم یگان تا صدا میکنم. سلامت بود. بسیار خوب بسیار خوب. ای آمدم از بدخشان در شهری ازبکستان بشهری ازبکستان وای به تلویزیونی امسی چند روزه هستم میمان چند سباق هستم میمان با دریا خار مایی با قدرت الهی با قدرت الهی نفر بخوانیم با طرزای قدوس بایی با طرزای قدوس بایی عقد میانه داری چشم پیاله داری چشم پیاله داری ای دلبر نازنین به قلبم خانه داری به قلبم خانه داری ای آمد فصلی بغار دشت و دیار الافزار الافزار دشت و دیار به تلویزیونی امسی میمونه به یادگار بمانه به یادگار همه شب استون به تاب خوب میفهمی به حساب خوب میفهمی به حساب از همه کارا کرده اخلاق از کار ثواب اخلاق از کار ثواب آمدت گردم قدق آمدت گردم به قدق آمدت گردم خودکت مال مردم تا کی پشتت بگردم تا کی پشتت بگردم بارو بابا وای قاشنگ قراسگه خال بلای راسگه خال بلای راسگه کفر درام کلمه آدم را بالا سگه آدم را بالا سگه تور زلفی دیگرشانه زده بگرم دیوانه زده بگرم دیوانه گفتی راشا راشا سنم جان مکوا جنگو بانه مکوا جنگو بانه خوان کوي یاری یاری کاش کې د اجران وې کاش کې د اجران وې انا به زاری زاری کاش کې رقیبان وې کاش کې رقیبان وې او رسیده فصلی بغار نزدیک است کشت کار مردا پشتی کشت کار برای آجی صاحب مفتون است خدمتگار مفتون است خدمتگار خدا بتا باقی را کفتری ملاقی را کفتری ملاقی را کل یارم دوست داره کل عالم دوست داره یارا که مزاقی را یارا که مزاقی را ادنا نکشت لایی بویا کایش خرمایی برا خوشم میایی
داد به جانم به لازم داد به جانم فکرت باشد و جمشد امیلایا بگردانم الایا میگردانم خب عزیزای دل ولی نوبت به این میرسد که هنرمندی خوش اعلان معراج وفا پارچه‌ای که دارد به ما و شما چی میکند ما را مست میسازد همراه سرودش کاکلا کای سیاید غوزه غوزه رنگ انار داره یار تا گوشه و رفیقای تو روزه رنگ انار داره یار گردنی پت بشینم دانه روزه رنگ انار داره یار دل یارم بال ما بسوزه رنگ انار داره یار رنگ انار داره یار چشم خمار داره یار گشته سیاد دل من میل شکار داره یار گشته سیاد دل من میل شکار داره یار زرد رنگ انار داره یار همه میگن که سرمایه زمین است رنگ انار داره یار خودم میدانم عشق نازنین است رنگ انار داره یار رنگ انار داره یار چشم خمار داره یار گشته سیاد دل من میل شکار داره یار گشته سیاد دل من میل شکار داره یار میشم انار دانه میشم رنگی انار داره یار ما قربان قد چارشانه میشم رنگی انار داره یار مرا میگه برو ترکیز دل کو رنگی انار داره یار اگر ترکیش کنم دیوانه میشم رنگی انار داره یار عطر گل موی تو خالی بری روی تو دو چشم جادوی تو جورا نداره عطر گل موی تو خالی بری روی تو دو چشم جادوی تو جورا نداره جورا نداره دل بر جان جورا نداره جورا نداره نگار جان جورا نداره گلک یا سمندم کی میایی شیرین قد دلندم کی میایی مرا موندی وطن دوست و دشمن وطن می کشندم کی میایی عطر گل موی تو خالی بری روی تو دو چشم جادوی تو جورا نداره عطر گل موی تو خالی بری روی تو دو چشم جادوی تو جورا نداره جورا نداره دل بر جان جورا نداره جورا نداره نگار جان جورا نداره جورا نداره دل بر جان جورا نداره
روز یوالا غوغا کدی بمالا امروز روز یوالا غوغا کدی بمالا از بالا میایا کوچ به جلو بالا از بالا میایا کوچ به جلو بالا خور بگردان گلو مردو چشات دلم رو خور بگردان گلو مردو چشات دلم تا تو مرا نگیری حل نمیشه مشکلم تا تو مرا نگیری حل نمیشه مشکلم امروز روز یوالا غوغا کدی بمالا امروز روز یوالا غوغا کدی بمالا از بالا میایا کوچ به جلو بالا کوچ به جلو بالا تو شدی انتخابم هر شب یا عید خوابم تو شدی انتخابم هر شب یا عید خوابم میایم به خانه تان بلکه گیران جوابم میایم به خانه تان بلکه گیران جوابم امروز روز یوالا غوغا کدی بمالا امروز روز یوالا غوغا کدی بمالا از بالا میایا کوچ به جلو بالا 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 خوش آمدین عزیزا. امیدوارم که دو آهنگ همون تو شانه پرانک به شما خواندم. خدا کنه خوش شما عزیزا بیه و لذت ببرین. بازم عید شما مبارک. از جمشید جان پروانی خواهش میکنم که بیایه بر شما چند آهنگ زیبا و مقبول بکنم. فرزندی هنر باش فرزندی هنر باش نه فرزند بدر فرزندی هنر زنده کند نام پدر عشق تو مرا کباب بریان کرده لبای ظریفت مرا ویران کرده لبای ظریفت مرا ویران کرده مجنون نشدم گوش کو ای لیلای منه این غمت مرا زار پریشان کرده این غمت مرا زار پریشان کرده ای کب که خرامان تو مگم خانه نداری ای زلف پریشان تو مگم شانه نداری ای دختر افغان تو مگم خانه نداری ای دختر افغان تو مگم خانه نداری کار عاشقی و نازت نکنم چه تو کنم بکنم برغم ببانم نکنم چه تو کنم بکنم برغم ببانم نکنم چه تو کنم یادت تو کنم سر زبانم سوزته ترکت تو کنم تمام جانم سوزته ترکت تو کنم تمام جانم سوزته
رازیست که به شکستگانم گفته دردیست که مغز استخوانم سوزده دردیست که مغز استخوانم سوزده تا نگاه کردم با آن دو چشم مستده من صدقه شوم گلاب می پرستده من صدقه شوم گلاب می پرستده من صدقه شوم بلا کنم جان دلمه تا روز شود بگیرم بند دستده تا روز شود بگیرم بند دستته ای کبک خرامان تو مگم خانه نداری ای زلف پریشان تو مگم شانه نداری ای دختر افغان تو مگم خانه نداری کار عاشقی و ناز است نکنم چه تو کنم بکنم دغم ببانم نکنم چه تو کنم بکنم دغم ببانم نکنم چه تو کنم بکنم دغم ببانم نکنم چه تو کنم ما کار خویش را به خداوند کارساز بسپردهم که تا کرمه اور چی میکنه قد بالا قد بالا او سرو روان لیلا کشتی مرا ای شوق به چشمان لیلا قد بالا قد بالا او سرو روان لیلا کشتی مرا ای شوق به چشمان لیلا چشمان چشمان تو رنگین است با لبان لبان تو شیرین است با چشمان با چشمان چشمان تو رنگین است و لبان لبان تو شیرین است نیاییم نیاییم نه یک فرسان لیلا کشتی مرا ای شوق به چشمان لیلا قد بالا نن می بیا بیا جلا پزار رازی چه در گرد جوابونا در جانا رازی قد بالا ہے نازنین ناز دم قربان سرده بر سر زانویم بان نازنین نازنین ناز دم قربان
کردم بر سر زانویم بان ناز بکو ناز بکو امشب ناز بردار داری با خدا صنم جان خیلی خریدار داری قد بالا قد بالا و سر به روان لیلا پشتی مرا ای شوق بر چشما لیلا بالا اگر یادت کنم دردم شوه زور بیا فراموشت کنم چشمای شوه کور بیا از آن مردای نامردا من نیستم بیا وفادار تو هستم طالب گور بیا از آن مردای نامردا من نیستم بیا وفادار تو هستم طالب گور بیا بیا ای یار بیا یار دل آزار بیا شوخ جفاکار بیا بیا ای یار بیا نتیم آزار بیا بیا ای یار بیا نتیم آزار بیا جارو بس تو گل باشی سزاوار دل من بیا اگر داری نداری میری الفت بیا تو گل باشی سزاوار دل من بیا بیا ای یار بیا یار دل آزار بیا شوخ جفاکار بیا بیا ای یار بیا نتیم آزار بیا بیا ای یار بیا یار دل آزار بیا شوخ جفاکار بیا ای یار بیا نتیم آزار بیا قربان کنک زای دل بازم ایدم افغانای ما در گوشه و کنار هستن تبریک باشه و حالا باز با سیتا جان قاسمی خواهش میکنه که بیانگ خدا اجرا کنه برای شما سلامت باشین زنده باشین چار کار باشی و بچه شب کار کار باشی و بچه چشم پر خمار باشی و
هر شب جمع تو پغمان میرنگی نیک وعده دار باشی یا بچه نیک وعده دار باشی یا بچه چشم پر خمار باشی یا بچه شوخ کاکل دار باشی یا بچه چشم پر خمار باشی یا بچه شوخ کاکل دار باشی یا بچه چشم پر خمار باشی یا بچه شوخ کاکل دار باشی یا بچه. از کیانوش جان خواهش میکنیم که بیاین روی استیج و آهنگای زیبای خود اجرا کنن تا ما و شما عزیزا از آهنگایشان لذت ببرید. مسافر یا سمن دارد تن تو هوای شهر من دارد تن تو بیا تا بارها دورت بگردان هنوز بوی وطن دارد تن تو از راهی دور آمدی چین و صبور آمدی مانده نباشی یار خسته نباشی مشکی خوتن بر تنت بوی وطن بر تنت مانده نباشی یار خسته نباشی گل به گلستان آتش به زمستان ماهی به دریا آهو به بیابون اما من و تو زیب همین دل بر افغان از هم نزیاد و نکمین دل بر افغان از هم نزیاد و نکمین دل بر افغان شهر غربت آواره شدم و ملکی مردم بیچاره شدم از هم گذشتم از وقتی که رفتی ترانه ها را آتش زدم آتش به قلب سرکش زدم در هم گذشتم از وقتی که رفتی از راهی دور آمدی چین و صبور آمدی مانده نباشی یار خسته نباشی مشکی خوتن بر تنت بوی وطن بر تنت مانده نباشی یار خسته نباشی یک دانه و دردانه هستی اگر چشم و چراغی خانه هستی و ملکی دیگران بگانه هستی کسی مهر تو را در دل ندارد کسی نام تو را به لب نیارد کسی دستی تو را نمی فشارد بشری بی محبت رفاقت بی رفاقت با این ملکای مردم تبسم به تبسم با این دستای خالی سیالی بی سیالی نه قولی نه قراری نه پارکی زد نگاری نه باغ و کوچه باقی نه میلی نه دماغی نه باغ و کوچه باقی نه میلی
از پریشانی من گر خبرت نیست بپرس، از پریشانی من گر خبرت نیست بپرس. هر سر زلف پریشان تو دوای من، سر زلفات پریشان از غمی کیست؟ سیاه پوشیده ای از ماتم کیست؟ دو چشمت روزگار من سیاه کرد، نگاهت آشنا در عالم کیست؟ پریشان عالم، پریشان عالم، پریشانم وای پریشانم، پریشان عالم، پریشان عالم، پریشانم وای پریشانم. کدوم خانه خراب بی بچه مرده، دل سنگ تو را یک بار برده. تو با سوداگری ها کردی عادت، ولی قلب مرا در غم فشرده. پریشان عالم، پریشان عالم، پریشانم وای پریشانم، پریشان عالم، پریشان عالم، پریشانم وای پریشانم. نگاه سرسری کردی بسوزی، نگاه سرسری کردی بسوزی. به حقم کافری کردی بسوزی، به حقم کافری کردی بسوزی. ندانستی رموز عاشقی را، با من جادوگری کرده بسوزی. ندانستی رموز عاشقی را، با من جادوگری کرده بسوزی. از زیر چادرت نگاه به ما میکنی، بردی دل و جان ما. چه جلوه ها میکنی، چه جلوه ها میکنی. از زیر چادرت نگاه به ما میکنی، بردی دل و جان ما. چه جلوه ها میکنی، چه جلوه ها میکنی. از زیر چادرت نگاه به ما میکنی، بردی دل و جان ما. چه جلوه ها میکنی، چه جلوه ها میکنی، چه جلوه ها میکنی، چه جلوه ها میکنی.
از کیانوش جان عزیز تشکری میکنیم بابت آهنگای زیبایشان. و حال نوبت از این رسیده که ما و میراد جان آهنگ دوگانه بر شما عزیزا اجرا کنیم. امیدوار هستم که آهنگ بشنوین، لذت ببرین. مایل خوبان مباش خونی جگر میشوی، مایل خوبان مباش خونی جگر میشوی، نامی محبت مبر خاک بسر میشوی، خاک بسر میشوی. دل بر و دلدار من، شوخی جفاکار من، دور مرو از برم، یار دیگر میشوی، یار دیگر میشوی. چشمی همه مردمان محو تماشای توست، زود ز محفل برای جانم نظر میشوی، جانم نظر میشوی. لالی لبت غنچه و کانی بدخشانی است، لالی لبت غنچه و کانی بدخشانی است، بوسه از آن میزنم باز خبر میشوی، باز خبر میشوی. آتش زدی به جانم، به جان ناتوانم، از عشق من تو یک روز جانا خبر میشوی، جانا خبر میشوی. طفلی اگر بگذرد یک دو سی سال دیگر، طفلی اگر بگذرد یک دو سی سال دیگر، نور نفس جان دل جان و جگر میشوی، جان و جگر میشوی. مایل خوبان مباش تو در بدر میشوی، مایل خوبان نباش خونی جگر میشوی، نام محبت مبر خاک بسر میشوی، خاک بسر میشوی، خاک بسر میشوی. سیتا جان قن، تشکر از اینکه بسیار مقبول اجرا کردی با ما و آهنگ بسیار با کیف خواندی و ما خوش هستم که همراه خودت همچون آهنگی داشتیم. سلامت باشین میراد جان عزیز. واقعا آهنگتان بسیار دوست داشتنی بود و بسیار مقبول بود و من هم خوش هستم که با شما هنرمند جوان و خوش آواز آهنگ دوگانه دارم. البته باید بگویم که آهنگ از من نبوده و آهنگ محلی بوده. بسیار عالی. واقعا آهنگ بسیار مقبول بود. زنده باشین، سلامت باشین. حالا از علی جان اعتمادی خواهش میکنیم که بیاین با آهنگای زیبای خود، با آهنگای زیبای قوالی و غزل البته دلهای ما و شما عزیزا را شاد کنه و برنامه ما را زیبا و رنگین بسازه. به افتخار علی جان اعتمادی.
در حیرتم که اختلاف کفر و دینز چیست. در حیرتم که اختلاف کفر و دینز چیست. از یک چراغ کعبه و بتخانه روشن است. همه مست و خرابه توکلت علی الله. همه مست و خرابه توکلت علی الله. همه غرق شرابه توکلت علی الله. همه غرق شرابه توکلت علی الله. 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 همه بی خود و مستی، همه والا و شیدا. همه بی خود و مستی، همه والا و شیدا. همه خانه خرابه توکلت علی الله. همه خانه خرابه توکلت علی الله. همه مست و خرابه توکلت علی الله. همه مست و خرابه توکلت علی الله. همه غرق شرابه توکلت علی الله. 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 در پی دنیا کسی طالب عقبا. عقبا عقبا کسی در پی دنیا کسی طالب عقبا. همه مغم سرابه توکلت علی الله. همه مغم سرابه توکلت علی الله. همه مست و خرابه توکلت علی الله. همه غرق شرابه توکلت علی الله. همه غرق شرابه توکلت علی الله. توکلت علی الله. توکلت علی الله. همه مست و خرابه توکلت علی الله. همه غرق شرابه توکلت علی الله. سر گر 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 سر گر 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 گما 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 پا ما بدا ما با گما گ سر نیدا سا نیدا سا نیدا سا. همه مست و خرابه توکلت علی الله. همه غرق شرابه توکلت علی الله. توکلت علی الله. توکلت علی الله. توکلت علی الله. توکلت علی الله.
ندارم خریدار محبت کس و گرم است و بازار محبت لباس بافتان بر قامت دل زبود و مهنت و تار محبت او سبز بناست دلبری مستی او گیسو دراست دلبری مستی او سبز بناست دلبری مستی او گیسو دراست دلبری مستی او پری چوچه پری دل ز کفه میبری دل ز کفه میبری عاشق هزار تسو دل بیقرار تسو شب زنده دار تسو چشم پر خمارت را کی دارد دو ابروی دو ممارت را کی دارد بگردم کوبک و صحرا بسرا بپرسم اختیارت را کی دارد او سبز بناست دلبری مستی او گیسو دراست دلبری مستی او سبز بناست دلبری مستی او گیسو دراست دلبری مستی او پری چوچه پری دل ز کفه میبری دل ز کفه میبری عاشق هزار تسو دل بیقرار تسو شب زنده دار تسو او سبز بناست دلبری مستی او گیسو دراست دلبری مستی او سبز بناست دلبری مستی او گیسو دراست دلبری مستی दिल में ये अरमान चलना जाता है कोई खोए हुए अवसार चलना जाता है कोई खोए हुए अवसार चलना जाता है हुस्न वालों से ये कह दो कि ना निकले बाहर हुस्न वालों से ये कह दो कि ना निकले बाहर देखने वालों का ईमान चला जाता है मस्त नजरों से अल्लाह बचाए महजमालों से अल्लाह बचाए मस्त नजरों से अल्लाह बचाए मस्त नजरों से अल्लाह बचाए मस्त नजरों से अल्लाह बचाए महजमालों से अल्लाह बचाए मस्त नजरों से अल्लाह बचाए महजमालों से अल्लाह बचाए हर बला सर पे आ जाए लेकिन हुस्न वालों से अल्लाह बचाए हुस्न वालों से अल्लाह बचाए Ni sa da ni sa ga ga ni sa da ni sa ni da
Nini sa da ni sa da sa ni sa ga ga. Nini sa da sa ni sa ni da. Sa ga pa ga ma re. Ni re re ga sa. Pa pa ma re. Ni re re ga sa. Nini sa da sa ga sa da sa ga sa da sa ga sa da. Nini sa da sa ga sa da sa ga sa. बोली सूरत है बातें हैं बोली मुँह में कुछ है मगर दिल में कुछ है मुँह में कुछ है मगर दिल में कुछ है लाख चेहरा चेहरा लाख चेहरा चेहरा लाख चेहरा सही चाँद जैसा अल्लाह वालों से अल्लाह बचाए अल्लाह वालों से अल्लाह बचाए मस्त नजरों से अल्लाह बचाए मस्त नजरों से अल्लाह बचाए महाजमालों से अल्लाह बचाए हर बला सर पे आ जाए लेकिन हुस्न वालों से अल्लाह बचाए हुस्न वालों से अल्लाह बचाए हुस्न वालों से रे रे सा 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 नी सा रे रे सा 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 रे रे सा रे रे नी सा रे रे सा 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 ni da da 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 ni ni da da ni da da ni da da ni ni re ni da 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 ga ga ma ga ga ma ba ta pa pa ni da ni da ni da ni ma ba ta da ma ba ta da ma ba ga ga ma re ga da da re ni da Garega sa, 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 garega sa. मस्त नजरों से अल्लाह बचाए महाजमालों से अल्लाह बचाए महाजमालों से अल्लाह बचाए महाजमालों से अल्लाह دوستای عزیز عید بر همگی شما تبریک میگم انشالله که همگی شما جور صحت باشین از AMC چنل تشکر میکنم که مرا دعوت کردن به این برنامه مقبول فوق‌العاده و آل از آوازخوان بسیار خوب ما شاه رسول جان قاسمی خواهش میکنم که تشریف بیارن و برنامه خود اجرا کنن و روز و شب شما خوش و آرام الله حافظ ای شب تو بر روزگار من میمانی با چشمان مایلم با زلفای منزلم ببین حال دلم ای ماه نهان با یار من میمانی با چشمان مایلم با زلفای منزلم ببین حال دلم ای ابر سیاه تو هم
من آمدم به دیدن جانانه به چشمات مایلم به سلفات منزلم ببین حال دلم صد برگ سفید من برای از خانه به چشمات مایلم به سلفات منزلم ببین حال دلم صد برگ سفید من برای رخصت گیر به چشمات مایلم به سلفات منزلم ببین حال دلم باز آمدن مرا خدا میدانه به چشمات مایلم به سلفات منزلم ببین حال دلم به چشمات مایلم به سلفات منزلم ببین حال دلم های دلم خوش دلم سلفات منزلم ببین حال دلم ای ماه نهان به یار من میمانی به چشمات مایلم به سلفات منزلم ببین حال دلم ای ابر سیاه دوام در این حالت زار به چشمات مایلم به سلفات منزلم ببین حال دلم چشمات مایلم به سلفات منزلم ببین حال دلم به چشمات مایلم به سلفات منزلم ببین حال دلم های دلم خوش دلم های دلم خوش دلم های دلم خوش دلم. بیننده های عزیز، با سپاس فراوان از همراهیتان تا به حال و در این لحظه دعوت می کنیم از کاوه جان امینی تا یک اجرای شاد برای ما داشته باشیم. ای هر شب که مرا از تو صبوری باشد یا طاقت دوستی و دوری باشد لیکن چی کنم نکنم صبر و شکیب خورسندی عاشقم ضروری باشد خورسندی عاشقا ضروری باشد ای هر شب که مرا از تو صبوری باشد تا طاقت دوستی و دوری باشد لیکن چی کنم نکنم صبر و شکیب لیکن چی کنم نکنم صبر و شکیب خورسندی عاشقا ضروری باشد خورسندی عاشقا ضروری باشد ای لطف نهانی کن اگر توانی لطف نهانی کن اگر توانی قدم جوانی کن دلبر جانی قدم جوانی کن دلبر جانی ای لطف نهانی کن اگر توانی لطف نهانی کن اگر توانی ای قدم جوانی کن دلبر جانی قدم جوانی کن دلبر جانی از بحر تو ترک سر کنم یا نکنم مهر تو زده بدل کنم یا نکنم آیا تو با من وفا کنی یا نکنم